یه سوالی که معمولاً به خصوص طالبین میپرسیدن که گفتن خب حالا ما میخواییم بیاییم از رو چه حسابی رو فهمیم که مثلا حق و ناحق چجوریه؟ کجا باید بریم؟ این سوال خب خیلی سوال طبیعیه که همه میپرسن و راه کدومه؟ کجا باید بریم؟ راهنما کیه؟ من معمولا خدمت شو عرض میکنم خب اولا وقتی که این سوال رو میکنید باید یه درد خدایی تو وجودتون به وجود بیاد. شما اگر که انشاءالله که همیشه سلامت خوش باشید ولی اگه سالم باشید آیا بی خودی به دکتر مراجعه میکنید؟ نه، سرمون درد میگیره، دلمون درد میگیره، یه مریضی که پیدا میکنید میخواییم بریم دکتر متخصصه که کمکمون کنه اون درد رو از ما برطرف کنه. پس بنابراین در درجه اول که اگر کسی دنبال راه خداست تا اون درد الهی در وجود داشته وجود نیاد که مسلما دنبال دکتر نمیخواد. پس باید مرحله اولش اینه که اون درد براش به وجود بیاد. وقتی که به وجود آمد خب باید بره پیدا بکنه که اون راهنما در زمانش پیدا کنه. شما الان خیلی ساده است از مثلا یه شهر دیگه میخواید به عراق بیاید یا میخواید الان به تهران برید. الان الحمدلله با این وسایل جدید همین جی پی اس و اینا، حالا چه فارسی چه انگلیسی، شما میزنید اون مکانی که میخواید ببرید یه راهنمایی با تون هست که قدم به قدم شما میبره تو به اون شهر برسید. حتی به دورترین نقطه‌ای که در ایران بخواید برید با اون راهنما فقط شما آدرس دقیق رو داشته باشید اون راهنما شما میبرید. حالا این راه های الهی که نامحدوده اونا احتیاج به راهنما نداره، خب مسلماً یه راهنما میخواد، منتها پیدا کردن راهنماش خب اون سخت. البته در قرآن میتونم الذین فی لا نهدینا و سبلنا، هر کس در راه خدا مجاهده کنه کوشش کنه خداوند راه رو پیش نشون میده. کوشش کردن هم این نیست که آدم بره سر دکان بقالی کوشش میکنه میگن شب نخوابی گریه زاری کنی از خدا بخوای که بگیر اون راهی که قراره به من نشون بده. حالا اگر بستگی به اون حال معنویش داره و خلوص نیتش، بعضی ها ممکنه در خواب چیزی میبینن، بعضی ها ممکنه در خواب و بیداری میبینن، و حال هر کسی به نوبه خودش اگر از خدا بخواد و اون درد الهی در دلش در قلبش رو وجود آمد باشه مسلمان خدا جوابشو میده و راهو نشونش رو میده.